اربعین حسینی یا ابا عبدالله. امام حسین آقا داره دنیا رو به هم میریزه. امام حسین داره دنیا رو به هم میریزه. یک آتشی روشن کرده تو کربلا، خاموش نمیشه. خاموش نمیشه. یه خونی ریخت که شسته نمیشه. حضرت زینب سلام الله علیها فرمودن تو سخنرانیشون، فرمودن خونی ریختید که دیگر پاک نخواهد شد. و شیعه نگذاشت، 1400 سال شیعه نگذاشت خونو بشورن، بگن کو خبری نیست، چیزی نبود، سوء تفاهم بود. اگه این عزاداری ها و گریه ها و اینا نبود، الان تو تاریخ ها نوشته بودن که بله امام پیغمبر یک سبت النبی هم بود، یک پسری داشت و ایشون وسط مراسم حج معلوم نبود به یک دلیل شخصی اینها مزاجشون ناراحت بود، حالشون خوش نبود، سرطانی داشتن، چیزی بود و اینا، از جمع جدا شدن، کسی هم نفهمید کجا رفتن و اینا. همین بود تاریخ، همینو می نوشتن. چون که الان اکثر مسلمین نمیدونن قضیه کربلا، هنوز نمیدونن بعد 1400 سال نمیدونن چی بوده. اندونزی من یک سفری بود، دیدم یک شهری که همه برادران اهل سنت، دهه اول عاشورا 10 روز اینا مراسم میگیرن به نام مراسم تابوت، همه سنی شافعی. 10 روز تو هوای گرم اندونزی، تو این شهر هزاران، 10 ها هزار، بلکه شاید چند صد هزار جمعیت، خیلی عظیم، میان بیرون تابوت رو دوششون میگیرن و عزاداری امام حسینه، ولی هیچ کدوم نمیدونستن چیه این قضیه. من ازشون پرسیدم این تابوت چیه قضیهش؟ گفت ما نمیدونیم، ما 1000 سال همین کار رو میکنیم، این روزهای خاص یک تابوتی برمیداریم و گریه میکنیم و اینا. مردم عادیش نمیدونستن چیه. الان توی چند سال اخیر که مثلا دیگه درفتن از علما و اینا، از بهشون گفتم بابا این قضیه امام حسین بچه پیغمبره، این عاشوراست، محرم، تازه دارن بعد میگفت جمعیتی که برای این مراسم میاد بیرون، برای هیچ رئیس جمهوری اینقدر جمعیت نمیاد بیرون. اگه الان میگن رئیس جمهور و فلان نا شخصیت آمدن، توی هوا 1000 جمعیت اصلا نمیاد، محل نمیذاره، ولی اینا میان. امام حسین داره کارشون میکنه. حالا این بحث جهان، مسئله جهانی بودن عناصر اصلی برای یک فرهنگ لازمه تا بتونه تمدن ساز باشه. اگه یک مکتبی عناصرش محلی است، این تمدن سازی نمیتونه بکنه. اگر قومیتی باشه نمیتونه. حتی اگر محدود فقط در یک مذهب باشه، یعنی خطاب انسانی نداشته باشه، نمیتونه تمدن سازی کنه. اربعین حسینی یا